سلام دوستان، باز یه مرتبه دیگه خوش اومدین به آشپزخونه ما. خیلی ممنونم از مسیجایی که برام فرستادین، پیام‌های قشنگی که برام فرستادین و خیلی ممنونم از سابسکرایبایی که کردین. امروز بخوام براتون یه غذای درست بکنم که چند تا از دوستان من خواهش کردن که برگشتن به خاطرات جوونیشون. ما یه جایی میرفتیم توی خیابون امیریه به نام ساندویچی شوخ. یه غذای خیلی خوشمزه‌ای داشت به اسم همین سوسیس بندری. منتها مال اون یه سوسیس بندری اختصاصی خودش بود که درست می‌کرد. دوستان من خواستن که براشون اون سوسیس بندری رو درست کنم. حالا امروز میخوام براتون اون رو درست بکنم. غذا خیلی غذای ساده‌ایه، خیلی غذایی که شما میتونید به راحتی اینو ظرف نیم ساعت درستش بکنین و چیز زیادی هم نمیخواد. این غذا رو من برای 5 نفر دارم درست بکنم. یه بسته سوسیس گرفتم، توش 10 تا دونه سوسیس بوده. خدمت شما عرض کنم که 2 تا سیب زمینی گذاشتم و البته اینو بهتون بگم که این غذا چاشنی و خوشمزگیش مال پیاز زیادشه. پیاز رو باید زیاد داشته باشین چون با پیاز داغ درست میشه. فلفلم از فلفل سیاه و فلفل قرمز رو گذاشتم. هر کدومش که دوست دارین بیشتر بزنید چون تندی این غذا هم خوشمزه ترش میکنه. رب گوجه نمک و زردچوبه. یه تعداد از سوسیس‌ها رو خرد کردم. الان این سوسیس‌هایی که خرد کردم این الباقیش هم خرد بکنم. اولین کاری که باید بکنم باید پیاز رو سرخ بکنم که حالا دونه دونه اینا رو براتون ردیف میکنم نشون میدم. بریم که کارو شروع کنیم. خب من پیاز رو گذاشتم داره سرخ میشه. حالا سوسیسامون رو خرد می‌کنم. یه تعداد سوسیس رو خرد کردم. ببینید به این اندازه خرد کردم سوسیسا رو. الباقی سوسیسا رو هم خرد میکنم به همین صورت. بعد شروع میکنم به خرد کردن سیب زمینی‌ها. سیب زمینی‌ها رو قبلا من آبپز کردم. در حدی آبپز کردم که یه خورده سفت باشه، نه اینکه اصلا نپزه، یه هوا سفت باشه سیب زمینی‌ها رو. ببینید من اینجوری سیب زمینی‌ها رو خرد میکنم مثل به اندازه خود سوسیسامون. ببینید اینم اندازه سیب زمینی‌ها. سیب زمینی‌ها رو هم از این اندازه بیشتر خردش نمی‌کنیم چون اینا باید بره سرخ بشه. خب من پیازا رو الان ریختم، داره سرخ میشه. پیازا گذاشتم روی درجه کم. همینجور که پیازام داره سرخ میشه میام چیکار میکنم؟ میام سوسیس رو بهش اضافه میکنم. سوسیسایی رو که خرد کردم اضافه میکنم به پیاز تا این سوسیس یه تف بخوره. یه مقدار زردچوبمون رو میریزیم. فلفل قرمزمون هم یه مقدار میریزیم. فلفل قرمز و فلفل سیاهمون هم همینطور. همینطور که این داره سرخ میشه رو به گوجه‌مون هم بهش اضافه میکنیم. و میذاریم که همه اینا با هم یه تفت بشه. وقتی که اینا همه با هم یه طرف خورد در انتهای کار که دیگه آماده است، چون که ما اون سیب زمینیمون هم قبلا پختیم آبپزه، احتیاجی به پختن دیگه نره. فقط باید با این غذا قاطیش کنیم، با این سوسیسا باید قاطیش بکنیم. همین یه هوا که دیدیم این داره پخت دیگه اونم بهش اضافه میکنیم. فقط کافیه که این سوسیسا خود تفت بکنه.
یه خورده این روغن احتیاج داره، من روغنم بریزم توی این. چون این غذا باید یه هوا روغن داشته باشه که اون سیب زمینیاری که میریزی سیب زمینیار لیز بخوره رو هم به وسیله روغن. این قسمت آخرم که دیگه سیب زمینیمون رو اضافه میکنیم. اینم از سیب زمینیمون. اینم سس بندریمون. خب دوستان عزیزم، این سوسیس بندریمون هم آماده شد. هم خیلی خوشگل شده، هم خیلی خوشمزه شده. امیدوارم که درست بکنید و برای من بنویسید که چطوری شده. در این حال ازتون خواهش میکنم که ویدیوهای منو سابسکرایب کنید و با دوستانتون به اشتراک بذارید. این کمکی که شما میتونید به من بکنید. از همتون ممنونم. به خدای بزرگ میسپارمتون تا برنامه آینده. خدا حافظ همتون.